Rhino in 3 minutes. خب توی این قسمت از مجموعه ویدیوهای آموزشی راینو این 3 minutes میخوایم دایره عمودی رو با همدیگه کار کنیم دستورش رو. در ادامه تمرین قبلی من میام مستطیل های این سمت رو هم رسم میکنم. اول میام این فلش رو باز میکنم، مستطیل عمودی رو برمیدارم، ضلع اول و بعد ارتفاع. اینجا میتونم ارتفاع این رو اسنپ کنم و بعد کلیک کنم. حالا میام یک مستطیل هم در بالا رسم میکنم. دستور مستطیل عادی رو برمیدارم، اینجا که ورتیکال نیست، در واقع مستطیل عادی رو بعد استفاده کنم. میگم نقطه گوشه اول و گوشه دوم. ببینید به این ترتیب یک مکعب خطوطش رسم شده. حالا میخوام دایره عمودی رسم کنم. فلش اینجا رو میزنم. دایره عمودی اول با شعاع رسم میشه، سنتر و ردیوس. نگاه کنید اینجا رو، متنی که نوشته رو جلوی دو نقطه نوشته سنتر و ردیوس، بعدی نوشته دایامیتر، یعنی با قطر یا دایره رو رسم کن. اولی رو امتحان میکنیم. میگه سنتر آف سرکل شما کجا باشه. من میگم سنتر من رو چون عمودی هست بیا مثلا روی مید این ضلع در نظر بگیر. حالا ببینید سنتر رو که انتخاب میکنید اینجا دستتون بازه، هم میتونید اسنپ کنید هم میتونید عدد بدید به عنوان شعاع، یعنی در واقع شعاع رو میتونید انتخاب کنید. من میگم بیا عدد مثلا 50 بده. 50 رو که تایپ میکنم اینتر میزنم، حالا میتونم اینجا بچرخم. دقت کردید چون ما از لای عمودیمون ارتفاعی 100 بود، الان افتاده روی رأس با نقطه بالای دایره. حالا میگه جهت رو برای من انتخاب کن. من اینجا میتونم بچرخم یا شیفت رو نگه دارم یا بیام نقطه رو اسنپ کنم و کلیک کنم. به این ترتیب دستور رو دوباره اجرا میکنم. نقطه وسط ضلع عمودیم رو در نظر میگیرم. حالا این سری میگم بیا برا من اسنپ کن. من میام وسط این ضلع رو اسنپ میکنم. چون در واقع 100 بود اندازه این ضلع پایین، هم به اندازه 50 برای من میکشه. حالا میتونم دایره های معادل رو هم رسم کنم. به این ترتیب اینها رسم شد. حالا دایره بعدی همین دایره عمودی بعدی همین دایره رو از طریق قطر میکشه. میگم بیا نقطه مید اینو در نظر بگیر، یه دایره برام رسم کن تا این نقطه. میچرخم، دستور رو اجرا میکنم. میگه start of diameter، اینجا end of diameter.